درود وقتتون بخیر. امروز پنجشنبه 16 ژانویه 27 دی ما در خدمتتون هستم. دیروز بیت کوین یه حرکتی داشت تقریبا طبق پیش بینی که کرده بودیم بود. من دیروز بدون حالا اندیکاتور واسهتون تحلیل گرفتم. اگه یکم گیج شدین دیگه خواستم مثلا بگم بدون اندیکاتور هم میشه، مهم نیست حالا اندیکاتور باشه نباشه، اصلا روش تریدتون چیه. مهم اینه بتونیم از بازار پول در بیاریم، بتونیم حالا یه سودی از بازار بگیریم. حالا نمیخوام دیگه اون موضوعات باز کنم که وقتمون الکی گرفته بشه. دیروز طبق پیش بینیمون تقریبا حرکت کرد. چون میگم تقریبا، چون هیچ وقت 100% نیستا، یعنی پیش بینی که نمیشه گفت. ما چند تا سناریو رو میچینیم، واسش آماده میشیم. به این نمیگم پیش بینی، با چند تا سناریو میچینیم، اخبار رو نگاه میکنیم، چیز میکنیم، ببینیم آقا مثلا لانگ میشه یا شورت میشه. اگه شورت هم میشد ما پیش بینیشو کرده بودیم دیگه، یعنی آمادگیشو داشتیم. لانگ شد آمادگیشو داشتیم. یعنی اینکه مثلا بگم با پیش بینی من سعودی بود و اینا، نه نه، اصلا همچین چیزی نبود. ما انتظار داشتیم که آره بازار به دو جهت حرکت کنه، چون اخبار مثلا چیز بود. یه زمانی مثلا میشه گفت پیش بینی که تو فقط یه سناریو چیدی و میگی آره الان حتما لانگ میشه، که ما اصلا همچین کاری رو نمی‌کنیم، نمی‌خوایم با سرمایه‌مون ریسک کنیم همچین کاری رو بکنیم. من میرم فارکس فکتوری، اخبار فارکس فکتوری رو یه نگاهی با هم بندازیم، تاثیراتش رو روی بیت کوین ببینیم. و یه موضوع دیگه هم قبل از اینکه برم فارکس فکتوری بهتون بگم. کسایی که حالا میان میگن چه ربطی داره بیت کوین، چه ربطی به فارکس فکتوری داره، چرا مثلا قیمه رو می‌ریزی تو ماستا، چرا اینجوری تلفیقشون می‌کنی، چه بخوایم چه نخوایم. من خودم هم اول سخت می‌گرفتم. ولی چه بخوایم چه نخوایم تاثیر اخبار اقتصادی و حالا اخباری که توی فارکس فکتوری گذاشته میشه روی بیت کوین هم تاثیرگذاره. پس چه من دوست داشته باشم چه من دوست نداشته باشم باید برم اونا رو چک کنم و تاثیرش رو ببینم. فرض مثال من میرم الان توی فارکس فکتوری، روز رو برمیگردونم به دیروز، یستردی. ببینید سی پی آی چه ساعتی اومده 5:30. برمیگردیم اینجا ببینیم خبر چه ساعتی بوده. 5:30 دقیقاً اینجا رو نگاه کنید. این کندل رو نگاه کنید 5:30، 17:30، 17:45، 17:30. دقیقاً با زمان خبر یه همچین کندلی ما زدیم که من دیروزم بهتون گفتم اگه اخبار چجوری باشه ما میتونیم چه حرکاتی رو بزنیم، اگه پیش بینی باشه فلان جوره، اگه پیش بینی نباشه فلان جوره. که میگم ما انتظار دو طرف رو کشیده بودیم که هر طرفی رفت ما یه حرکتی بزنیم جا نمونیم از بازار. الانم همینطوره، امروز هم باز همون کارو میکنیم. میایم سر بزنیم به فارکس فکتوری. اخبار خیلی خیلی مهم نیست، فقط یک خبر هست که یه کوچولو به نظر من اینا ما دیروز ببخشید نشونتون دادم. میگم اخبار خیلی مهم نیست، روی آیودی بقیه‌اش روی جی بی پی خیلی میگم تأثیری نداره جز این. و یه دونه دیگه هم اینجا هست، اینم هست که گزارش آخرین نشست بانک مرکزی اروپاست. خبر خودش زرده و تاثیر آنچنانی هم ممکنه نداشته باشه، ولی به خاطر اینکه حالا یه نشست خبری هست واسه حوزه اروپا و واسه بانک مرکزی حوزه اروپا هم هست، یکم حالا میشه توی دراز مدت یه تأثیری یا بذاره و راجع به کاهش نرخ بهره هم هست که اگه اتفاق بیفته میتونه به نفع کریپتو باشه و علیه یورو، حالا مثلا پیرهای دیگه. ولی اگه حالا اونجور کاهش نرخ بهره صورت بگیره میتونه کریپتو رو یه کوچولو مثلا با بالا ببره، ولی این خودش به تنهایی نیست. یعنی حالا تهدیف رئیس جمهور آمریکا هست، سی پی آی دیروز هست، پی پی آی هست، نمیدونم تمام اخبار مثبت روی کریپتو هست، تمام اینا جمع میشن با هم و یه دونه حالا خبر کلی به ما داده میشه، یه دفعه بیت کوین پامپ میره رو به بالا. برمیگردم بالا، این دو تا خبر بود، ایمپلویمنت چنج بود و آن ایمپلویمنت ریت، که تعداد افراد شاغل جدید رو توی دوره زمانی بهمون نشون میده. که اینجا آره توی دوره زمانی مشخصی بهمون نشون میده که خبرش هم راجع به سلامت اقتصادی و بازارکار اون کشور هست، که اگه دقت کنیم قبلیش 28.2 بوده، فورکست 14.5 بوده و اکچوالش با یه نسبت زیادی افزایش پیدا کرده و به 56.3000 رسیده. خب به خاطر این نسبتی که اینجا اتفاق افتاده، عدد واقعی خیلی خوب نسبت به پیش بینی بالاتر بوده و نسبت به عدد قبلی هم که اصلا فضایی حرکت کرده و عملکرد اون مثبت اون اقتصاد رو داره نشون میده که دلار استرالیا هم هست که نتایج قوی‌تری بوده. تقویت دلار استرالیا یه کوچولو فشار روی دلار آمریکا میذاره و تاثیر کلیش هم روی بیت کوین محدوده، ولی خب یه کوچولو تاثیر مثبتی هم میتونه روی بیت کوین داشته باشه. و نرخ بیکاری هم هست که درصد افراد بیکار توی اون کشور رو نشون میده که اینجا ما اگه دقت کنیم 3.9 بوده، 4 بوده و همون 4 هم اتفاق افتاده. چون تغییری نکرده، تاثیرش هم خنثیه، هیچه حالا اونجوری
حرکتی هم روی بازار نمیتونه بذاره. بعدش میایم GDP ماهانه روی GBP تولید ناخالص داخلی ماهانه بریتانیا رو میتونیم ببینیم که عدد واقعی کمتر از پیش بینیه، اما همچنان به اون عدد قبلی بهبود پیدا کرده. کمی ضعیف شده ولی خیلی تغییری نداره، احتمالاً تاثیر خاصی هم نمیذاره واسه ما. اخبار قرمز رو من میخوام نگاهی بندازیم. بعدش میایم دیگه اخبار همش خورده، بعدیاش هم خورده. این سه تا رو میرسیم که میشه فروش خرده فروشی اصلی، فروش خرده فروشی و تقاضای بیکاری. این چیزی که من دارم میبینم نسبت به حالا قبلی و فورکستی که هست، سه تا خبر علیه بیت کوینه به نظر من و علیه کلا کریپتو هست. به تبع ما باید منتظر اکچوالش هم باشیم. چیزی که حالا ما انتظار داریم نسبت به فورکست اینه که علیه کریپتو و یه کوچولو فشار اصلاحی به بازار وارد میکنه. فشار نزول نمیگم چون نمیتونیم نزولی شیم، فشار اصلاحیه. ما یه خبر مهمتر داریم هفته بعد که مهمترین خبریه که اصلا تو کل دنیا میتونه وجود داشته باشه، اونم اومدن رئیس جمهور آمریکاست که شدیداً هم حالا تاثیراتی میتونه داشته باشه با اتفاقاتی که میتونه رقم بخوره. با این شرایط احتمالاً توی زمان خبر ساعت 5 ما انتظار اینو داشته باشیم که یک کوچولو نوسان رو به پایین، مثلا اندازه یک دونه کندل 15 دقیقه یا نیم ساعته رو به پایین قرمز بزنیم و بعدا ادامه روندمون رو بریم. یه همچین انتظاری هم میتونیم ما نسبت به بازار داشته باشیم. یعنی مثلا یه همچین حالتی. ببینید بذار من پیدا کنم گذشته بازار رو. مثلا یه همچین حالتی، یه دفعه مثلا یه همچین کندلی زده بشه و بعد ادامه روند رو بره. و همچین موضوعی هم مثلا من بیشتر مد نظر دارم که اتفاق بیفته. برگردیم چارت هفتگی رو بخوایم یه نگاهی بندازیم. پاک کنم. توی چارت هفتگی اتفاقی که افتاده، کندل اومده بالای تنکان داره میبنده. 3 روز دیگه کندل هفتگی بسته میشه. اگه کندل هفتگی بالای تنکان بسته بشه، با این شرایطی که رو به پایینی هم که داره، انتظار ما رو میتونه بر این طرف سوق بده که ما میتونیم لول‌های بالاتر رو مثلا تا 110,000 تا 105,000 تا روی چارت ببینیم اگه بالای تنکان بسته بشه. از طرف دیگه ADX هم کندل بار تقریبا داره مساوی میزنه. DI ها هم دارن سمت هم حرکت میکنن که یه کوچولو ضد و نقیض داره واسه من بیشتر میکنه و گپ بین 60-93 هم اوکیه. گپ بین تنکان کیجنسن یه کوچولو زیاد شده. گپ هم اگه نمیدونید یعنی فاصله بین تنکان و کیجنسن زیاد شده، فاصله دهانه اسپن بی زیاد شده. اگرم اجزای ایچیموکو رو نمیشناسید، من فردا یه دونه فلسفه ایچیموکو واسهتون آپلود میکنم. کلا با ایچیموکو آشنا بشید و ویدیوهای آموزش ایچیموکو رو هم فقط واسه آشناییت واسهتون میذارم، نه واسه آموزش گذاشتن ایچیموکو. این موارد اگه بخواد برید ببینید کلی دوره و هر چیزی هست که میتونید برید ایچیموکو یاد بگیرید. پس اینم راجع به اینکه مثلا بخوام در نظر بگیرم واسه تایم هفتگیش. واسه تایم روزانه اتفاقی که افتاده، ما توی ابر رفته بودیم، نوساناتی توی ابر داشتیم. فاصله بین 60-93 زیاد شده، کراس نزولی تنکاناکیجن صورت گرفته، یه حالت برگشتی اتفاق افتاده. اینجا رو ما اگه به یه صورتی قبلا فیک میتونستیم در نظرش بگیریم، ولی الان میتونیم یه جور هم سقف در نظرش بگیریم چون سقف هفتگی ما رو شکل داده. پس تا زمان اینکه مثلا ما باز بالای همین 102,000 تا 103,000 تا نرفتیم نمیتونیم صعودی بشیم و تا زمانی هم که این میدلاینی اینو بندازم. آره ما تقریبا میدلاینیم، از میدلاین الان رفتیم بالاتر. یه حالت رنج صعود داریم، اگه به پایینش بیایم هم که رنج نزول داریم. پس فعلا رنج رو به بالا رو داریم تجربه میکنیم توی چارت. توی یه کانالی هم که هستیم، از قبل توی این کانال بودیم، کانال تقریبا بزرگم هست ولی خب واکنش‌های خوبی هم نشون داده. میتونیم چند کانال دیگه کوچیک‌تر یا باکس کوچیک‌تر هم بکشیم. من بیشتر دوست دارم اون قبلی‌ها تمرکز داشته باشم. میگم توی روزانه چون توی ابریم هنوز نتونستیم بشکنیم. اینجا اومده یه بار مثلا حرکتی بزنه واسه شکستش، ولی خب داره ریجکت میشه امروز. ADX هم که قدرتی نداره، DI ها هم که قدرتی ندارن. پس تا زمانی که حالا بالای این باکس صد رنگمون که میشه 100,500 تا نرفتیم، نمیتونیم دیده صعودمون رو قوی تر بکنیم. میریم 4 ساعته. اینجا دو تا کانالا رو من بذار بکشم جلوتر که اگر در آینده حرکتی داشتیم، چون این کانال در گذشته اعتبار داشتن، ممکنه در آینده هم یه اعتباری واسه ما داشته باشن. اینم از این. اینم از کانالا. اتفاقی که دیروز افتاد، حرکت دیروزی که تجربه کردیم توی چارت،
ما اینجاها استاپ شده بودیم، چندین تا کندل 4 ساعته ما اینجا وایساده بودیم و با اومدن خبر یک دونه کندل 4 ساعته لانگ سعودی روی بالا زدیم. لانگ سعودی همونه دیگه. یه حرکت سعودی روی چارت تجربه کردیم. گپ فاصله بین کندل‌ها و کی جنسن زیاد شده، فاصله بین کندل‌ها و 6093 هم زیاد شده. انتظار یه اصلاح کوچیکی رو میتونیم داشته باشیم، چون این کندل خبری بوده و هیجان خود بازار نبوده و هیجان یه خبر بوده. انتظار اصلاح رو ما میتونیم تجربه کنیم روی چارت، اما نمیگم 100%. و از طرفی هم ابر اینجا سویچش رو انجام داده. اسپنا و اسپن بی یه دهانه خوب یا واسه ما شکل دادن به نسبت الان و ثبات روند رو داره بهمون نشون میده، ولی قدرت روندی به اون صورت نشون نمیده. ADX هم داره آروم آروم به بالا حرکت میکنه، ولی DI‌ها این حرکت رو یکم ضعیف دارن بهمون نشون میدن. و با انتظار ما نسبت به خبری هم که هست، امروز هم میتونیم رنج مایل به صعود در نظر بگیریم. 60-93 هم روی هم افتاده، 93 روی 63. فشار صعود قوی یا بهمون نشون نمیده. تا زمانی که یک کراسی انجام ندادن این دوتا خط، نمیتونیم انتظار لانگ رو داشته باشیم، اما راحت میتونیم لانگ بشیم با این شرایط، چون جاموندگی کیجن هست، جاموندگی 60-93 هست، جاموندگی ابرم هست. پس انتظار برگشت ما قاعدتا داریم روی چارت تا زمانی که خلافش رو بهمون ثابت کنه، خطوط برن همراهی کنن کندلا رو. برم 15 دقیقه خطوط پیوت پوینت ها واسهتون آپدیت بکنم، لول داشته باشیم واسه امروزمون تا کجا هم میتونیم پوزیشن باز کنیم. پیوت پوینت معمولا در جاهایی که روند داریم استفاده میشه، ولی خب جوری که من از پیوت پوینت استفاده میکنم، حتی در زمانی هم که رنج هستیم، واسه من کاربردیه. اینا دیگه مثلا بعد خودتون یه بررسی داشته باشید نسبت به پوزیشنتون، ببینید آیا پیوت پوینت واسهتون الان کار میکنه مثلا در جایی که روند وجود نداره، یا مثلا بعد بذارین جایی که روند دار شد یه مثلا پوزیشن باز کنید. واسه من در دو جهت کاربردش داره، یعنی چه رونددار باشه چه رونددار نباشه، چون من یاد گرفتم که مثلا نسبت بهش چجوری پوزیشنمو باز کنم. به خاطر این فاصله‌ای که میده فهمیدم آقا جایی که روند داره مثلا 4 هم بیام اضافه کنم، 5 که خیلی کم میرسه. مثلا یاد گرفتم دیگه چجوری کار کنم. اگه خواستید آموزش پیوت پوینت هم همه جا هست، نخواستید منم میتونم آموزش رو بذارم از دید من ببینید. من خیلی اصراری بر گذاشتن آموزش این داستانا ندارم که بخوام الکی مثلا چیز کنم. اتفاقی که توی 1 ساعت افتاده واسه ما، فاصله بین کندلا و 60-93 زیاد شده، فاصله کندلا با اب زیاد شده. جاموندگی 60-93 را توی اب داریم می‌بینیم. 60-93 هم عدد حالا باز زمانی خطوطه، چون اسمی نداره، مثلا تنکانسن کیجنسن اونا اسم دارن، اینا رو اسم نذاشتم. اگه خواستید میتونید توی کامنت واسه من راجع به این دو تا خط یه اسم بنویسید، یه اسم بذارید واسه شما، ترجیحاً ژاپنی که به استایلم بخوره، چون من اسم تا حالا واسهشون پیدا نکردم. الانم آقا کندلا وارد فاصله بین کیجنسن و تنکانسن شدن. اینجا رو من یه باکسی میکشم که فقط ببینید. اینجا رو من یه باکسی میکشم که فقط ببینید. الان کندل‌ها مابین این دو تا خطوط هستن. یک لول واسه لانگ. اگه از اینجا بخوایم پاشیم رو به بالا حرکت کنیم، بهترین جایی که میتونیم پوزیشنمون رو باز کنیم اینجا هست و از اینجا میتونیم مطمئن بشیم که بازار لانگ شده. اگر هم نه بخوایم رو به پایین حرکتی رو داشته باشیم، بهترین جا فعلا میتونه اینجا باشه واسمون. چیزی که دارم میبینم الان ADX قدرت نداره، DI ها تقریبا دارن سمت هم حرکت میکنن، اما همونا هم خیلی فشاری ها بهم نشون نمیدن. اسپن آ فلت، اسپن بی فلت، ثبات روند داریم. قدرت روند همچنان برقرار نیست توی چارت واسه ما. اینم کندل حالا خبری بوده، الان انتظار اصلاح ها میتونیم داشته باشیم. همین اصلاح هم صورت گرفته امروز تا زمان خبری که ساعت 5 میاد. ممکنه نوساناتی نداشته باشیم، ولی زمان خبر ممکنه نوسانی رو پایین داشته باشیم. حتی ممکنه بیایم اینجایی که من لولم بهتون دادم، اینجایی که تارگت دادم، چون نزدیکه دیگه، بیایم یه فیکی داشته باشیم اینجا، یه بازی بکنیم، بعدا مثلا به بالا حرکت داشته باشیم. یه همچین موردایی. برم 15 دقیقه پوزیشنا رو مثلا چک کنم ببینم بهتر بدتر میشن یا نه. بهترین پوزیشنی که میتونیم داشته باشیم همینجاست واسه شورت و واسه یه لانگ. ADX هم که توی نیم ساعت قدرتی نداره، DI ها هم دارن سمت هم حرکت میکنن. زمانی که خلافش رو دیدیم، همراهی خطوط دیدیم، میتونیم رو به بالا حرکتمون رو بزنیم. اسپن آ داره کوتاه مدت رو به بالا بهمون نشون میده، اما تنکانسن کیجنسن کراس نزولی انجام دادن و کندل هم مابین خطوط قرار گرفتن. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظری انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. اگرم کوینی مد نظرتون هست که واسهتون بررسی کنم، حتما توی کامنت واسه من بنویسین. روز خوبی افشه رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.